غمدیدگان پغمان در غمتان شریکم. نوشته از مهدی ثاقب، درد دل یک خواهر. صورتت هنوز صدای شلاق سیلی ها را می دهد. تو را بیرحمانه خواباندن، چوری هایت را از دستان نازکت کشیدن. نگاه های بیرحمشان هنوز به یادم هست. مرا نیز خواباندن. مردان ما آنسوتر با دستان بسته خود را به زمین و درخت می زدن. چیغ های متداوم حتی گوش آسمان را کر نمود. جامه‌ام را دریدن. لوله تفنگ را در میان دو پایم قرار دادن. عرق کردم. با ترس و وحشت التماسگر یک لحظه تنفس بودم. دیدم مرد بر سر پیکرت استاد. زهر خندش فراموشم نمی شود. گریه هایت را دیدم که حتی خدا را به غم شریکی می خواستی. زنی آن طرفتر با شکم برآمده و حامله التماس کنان چنگ می انداخت تا او را عریان نکنند. مگر آنان می گذاشتند؟ یادم آمد مرد خود را بر سرت انداخت. صدای چیغ تو و دیگر مردانی از جنس ابلیس از میان تاریکی آمدند و همه چیز را از تو، من و او گرفتند. هنوز خنده هایت به یادم است که در محفل عروسی برایم می گفتی خورک جان چطور است؟ کالا برم خوب میگه؟ چوری هایم چطور است؟ و تو از آینده می گفتی که مانند دیگر دختران هم قطارت خوشبخت شوی، اما آنان بیرحمان خوشبختی را از تو گرفتند. مرد دیگر بالای تو ظاهر شد، ظالمانه خندید، در خون و درد پیچیدی. دیگر صدای تو نمی آمد. مردان دیگر هم بر تو تجاوز کردند و رفتند و حتی گریه های دخترانت هم از تو رخت بربستند. وقتی نزدیک شدم کالای خونین و پاره پاره‌ات حکایت از اوج تجاوز و دشمنی میکرد. مرا پیشتر خواستی، لبخند تلخ زدی، انگشت ناتوانت را به علامت حس بر بینیت ماندی و آرام در گوشم گفتی کسی خبر نشود، مرا بدنام کردن، من چطور زندگی کنم؟ گریه هایت آسمان پغمان را نیز به گریه انداخت. همه جا از تجاوز 16 نفر میگفتند. میدانی شب سختی بود. زمین هم برای فرو رفتن چاک نمیشد. ما همواره یاد گرفتیم که سکوت کنیم و این سکوت همه چیزمان را بلعید. بگذار بدنام نشویم. مردان رهزن حتی عفت ما را با خود مدفون ساختند و صدای من را در نمودار تاریخ به زنجیر کشیدند. و مردانمان هنوز دستانشان بسته و زبانشان گنگ شده است. میدانم امروز چشمانت را برای همیش بستی و با تمام وجودت آسمانی شدی، اما چشمانت را باز کن. ببین آنها را دست بسته گرفتند. دیگر نگران نباش، اشک نریز. همان یکی که اول بر تو تجاوز کرد او را هم گرفتند. امروز همه افغانستان برای عفت ما ایستاده اند. تو کجایی؟ میدانم که به آسمان ها رفتی، اما یک بار بیا و ببین که لباس خونینت صدای وجدان تمام مردمت شده اند. آه من چقدر ساده‌ام. اصلا من چی میگویم؟ تو برای همیش آسمانی شدی. آرام بخواب. همه چیز تمام شد. همه چیز تمام شد.